کتاب رهبران بزرگ هیچ قانونی ندارند که در سال 2019 منتشر شده، رهبران را برای اتخاذ یک رویکرد سنت شکن برای مدیریت نیروها و زمانشان به منظور موفقیت آسانتر و سریعتر به چالش می کشد. این کتاب با شناسایی کاستی‌های موجود در شیوه‌های سنتی یا معمول رهبری نشان می‌دهد که چرا برخلاف آبشنا کردن به نتایج بهتری منجر می‌شود. پس اگر شما هم از جمله رهبرانی به شمار می‌روید که می‌خواهند عملکردشان را بهینه کنند، به عنوان یک مدیر به دنبال راه‌های جدیدی برای ایجاد انگیزه در تیم‌هایتان هستید و یا کارآفرینی هستید که به دنبال ایجاد فرهنگی پویا در محیط کارتان می‌گردید، پیشنهاد می‌کنم به این خلاصه کتاب گوش بسپارید. درباره نویسنده کوین کروز، نویسنده 6 کتاب پرفروش نیویورک تایمز، از جمله ویرایش دوم تعلق خاطر کارکنان و 15 رازی که افراد موفق در مورد مدیریت زمان می‌دانند است. کروز به عنوان کارآفرین سریالی و میزبان پادکست رهبری لیدکس، دوره‌های آموزش رهبری را در 192 کشور از طریق پلتفرم آموزش آنلاین رایگانش به نام آکادمی لیدکس برگزار می‌کند. میکرو شماره 1: مسیر رهبریتان را تغییر دهید تا بهره‌وری و سودآوری تیم‌هایتان افزایش یابد. صرف نظر از سبک رهبریتان، حفظ فلسفه‌های مدیریتی منسوخ می‌تواند شما و تیمتان را متوقف کند. اما چه می‌شود اگر سبک رهبری جایگزینی وجود داشته باشد که تیمتان را چنان مؤثر کند که بهره‌وریتان سر به فلک بکشد؟ چه می شود اگر بتوانید محل کاری ایجاد کنید که همه در آن استقلال داشته باشند و این کار به شما آزادی تمرکز بر استراتژی کسب و کار را بدهد؟ شبیه به سرابی مدیریتی به نظر می رسد؟ خب، چنین دیدگاهی با کمی تغییر در رویکرد در دسترس است. این خلاصه کتاب توضیح می دهد که چرا یک دیدگاه رهبری سنت شکن به شما کمک می کند تا نتایج بهتری به دست آورید. پس آنچه را که درباره مدیریت یاد گرفته اید فراموش کنید و به روش جدیدی برای انجام کارها روی بیاورید. این کتاب مخصوص تبدیل شدن به رهبری است که همیشه می خواستید بشوید. در این میکرولرن به چنین پرسش هایی پاسخ داده می شود. کلمه‌ای که هر روز باید به کارکنانتان بگویید چیست؟ چرا لیست انجام وظایف شما را مولد نمی کند؟ چرا باید موارد دلخواه خودتان را داشته باشید؟ میکرو شماره 2: سیاست درهای باز را کنار گذاشته و بر برنامه‌هایتان تعمق بیشتری کنید. در سال 2017 نامه غیررسمی نوشته شده توسط استیو هاروی، مجری یک برنامه تلویزیونی گفتگویی، ولوله‌ای به پا کرد. تیمش به خشم آمده بود. نامه صریح بود و درخواست کرده بود که هر کسی که می‌خواهد با هاروی صحبت کند باید قرار ملاقاتی را برنامه‌ریزی کند. بدون دعوتنامه درب اتاق تعویض لباس و گریمش به روی مهمانان کاملاً بسته بود. کوین کروز، نویسنده یک کتاب، از این همه حس بیزاری نسبت به نامه هاروی شوکه شده بود. مطمئناً جمله‌بندی‌های هاروی می‌توانست کمی مؤدبانه تر باشد، اما کروز متوجه شد که درخواست هاروی کاملاً منطقی است. هاروی 60 ساله، میزبان چندین برنامه رادیویی و تلویزیونی در 3 ایالت مختلف بود. طبیعتاً قبل از یک نمایش برای برقراری ارتباط با انرژی و طنزش به کمی آرامش نیاز داشت. فرهنگ عامه تمرکزش بر آنچه مهمتر از همه بود را قطع کرده بود. به عبارت دیگر، به دور از انتقاد از استیو هاروی باید از او تقلید کنیم.
بیشتر محیط‌های کاری در تلاش برای ترویج اعتماد، همکاری و ارتباطات نوعی فرهنگ درهای باز را اتخاذ کردند که به اعضای تیم امکان دسترسی به مدیرانشان در هر زمان را می‌دهد. اما این کار به جای دستیابی به اعتماد و سهولت ارتباط پیش‌بینی شده، در واقع بهره‌وریتان را به عنوان رهبر کاهش می‌دهد و تیمتان را از ایجاد مهارت‌های مهم تصمیم‌گیری دور نگه می‌دارد. مهم نیست که شما چقدر تشویقشان می‌کنید که از سیاست درهای بازتان استفاده کنند. آمارها نشان می‌دهند که بخشی از افراد تیمتان در زمان وجود مشکل با صحبت کردن احساس راحتی نخواهند کرد. این افراد از پیامدهای بالقوه مثل نادیده گرفته شدن نگرانی‌هایشان یا قضاوت شدن به عنوان فرد مشکل ساز می‌ترسند. آنها نسبت به پیگیری شکایتشان به مدیر و خطر ایجاد تنش‌های جدید در میان اعضای تیم نیز حساس هستند. آیا شما این کار را برای بقیه می‌کنید؟ آنها دائما در روز کاریتان اختلال ایجاد می‌کنند. این در باز نه تنها شما را از انجام کارتان باز می‌دارد، بلکه کارمندانتان را هم از تصمیم گیری دور می‌کند. آنها عادت خواهند کرد که مستقیما برای گرفتن تایید شما کار کنند و به جای اینکه به خودشان تکیه کنند و احتمالاً مرتکب اشتباه شوند، نوعی فرهنگ وابستگی پیدا کنند. برای هدایت مؤثر با تعیین کردن زمانی که در دسترس کارمندانتان هستید، بین سیاست درهای باز و بسته تعادل برقرار کنید. این زمان می‌تواند یک روز کامل در هفته یا 1 ساعت از هر روز باشد. هر مدلی که برای زمانبندی و نیازهای تیم بهتر جواب می‌دهد. به این ترتیب تیمتان هنوز احساس حمایت می‌کند و شما بدون وقفه برای مقابله با مشکلاتی که بیش از همه به توجهتان نیاز دارند وقت خواهید داشت. میکرو شماره 3: از قوانین خلاص شوید. قوانین فقط مانع از عملکرد کارکنان میشوند. تصور کنید که در یک سفر کاری شبانه هستید. بر اساس سیاست شرکت در متل 6 اتاق رزرو کرده اید. اما وقتی میرسید مشکلی وجود دارد. هیچ اتاقی در دسترس نیست. متل دیگری در شهر هست، اما اتاقهایش $10 بیشتر از مبلغی است که می توانید برای اقامتتان خرج کنید. چه کار می کنید؟ خب، خوشبختانه شرکتتان هزینه کرایه ماشین را قبول می کند. بنابراین بهترین گزینه این است که وسیله نقلیه ای را به مبلغ $250 اجاره کرده و 4 ساعت تا متل بعدی رانندگی کنید. درست شد؟ نه، صبر کنید. ممکن است بی‌معنی به نظر برسد، اما بسیاری از محیط‌های کاری با قوانینی اشباع شده‌اند که عقل سلیم را به مبارزه می‌طلبد. هرچه شرکت بزرگتر باشد، قوانین بیشتری وجود خواهد داشت. هنگامی که رهبران ارتباط مستقیمی با کارکنان ندارند، برای حفظ استانداردهای شغلی و کاهش خطر به آن قوانین تکیه می‌کنند. اما قوانین اعتماد را تضعیف می‌کند و کارمند بی‌اعتماد عملکرد ضعیفی دارد. قوانین محل کار 3 مشکل عمده ایجاد می‌کند. اول، قوانین پاسخگویی کارکنان را کاهش می‌دهند. هرچه شغلی قوانین بیشتری داشته باشد، یک عضو تیم مالکیت کمتری بر آن شغل دارد که این باعث کاهش سرمایه‌گذاری احساسی می‌شود. چرا باید روی شغلشان سرمایه‌گذاری کنند وقتی احساس مالکیتی در شرکت ندارند؟ این امر معمولاً باعث می‌شود کارکنان کمتر به نحوه عملکردشان یا به طور کلی کسب و کارشان اهمیت دهند. دوم، قوانین باعث می‌شوند که اکثریت برای حفاظت از اقلیت رنج ببرند. به عنوان مثال، نیک که مالک یک کسب و کار خانوادگی است، به دلیل نگرانی‌هایی که در رابطه با دسترسی کارمندان به ایمیل‌های شخصی در محل کار داشت، نرم افزارهای مسدود کننده را بر روی تمام لپتاپ‌های اداری نصب کرد. هر وقت وبسایت یا به روز رسانی نرم افزار مفیدی نیز مسدود می‌شد که در تمام مدت اتفاق می‌افتاد،
نیک شخصاً دسترسی را تایید می‌کرد و برای رفع انسداد کارکنانش کلمه عبور سرپرستی خود را وارد می‌کرد. فقط تصور کنید که این کار چقدر وقتش را تلف می‌کرد، در حالی که تیمش نسبت به قبل کارایی کمتری داشت. این هزینه به وضوح بر سودش می‌چربید. در نهایت قوانین تمرکز تیم را از نتایج به فعالیت‌ها تغییر می‌دهد. طبق تجربه نویسنده بسیاری از مدیران فراموش می‌کنند که پیامدها اهمیت دارند. آنها با گرفتار شدن در مدیریت خرده کارکنان برای افزایش بهره‌وری هر گونه پتانسیلی برای کسب نتایج خوب را سرکوب می‌کنند. اگر مدیری از ترس اینکه مبادا اعضای تیمش در خانه کوشا نباشند اصرار داشته باشد که کارکنان در محل دفتر کار کنند، کارمندان در نهایت فرصت‌های بیشتری را به چک کردن فیسبوک از طریق تلفن در زمان حضورشان در دفتر اختصاص خواهند داد. به جای ایجاد قوانین، استانداردها را تنظیم کنید. استانداردها چیزی هستند که تیم می‌تواند به طور جمعی تقویتشان کند. استانداردها کارمندان را تشویق می‌کنند که نسبت به یکدیگر و شما به عنوان رهبر پاسخگو باشند. این امر خیلی قدرتمندتر از دیکته کردن قوانین است که تنها اعتماد را از بین می‌برد. میکرو شماره 4. نیاز به دوست داشته شدن رهبری را خراب می کند، اما تمایل به رهبری کردن صحیح احترامها را به سویتان جلب می کند. نیاز به محبوب شدن بخشی ذاتی از تجربه انسان است. سلسله مراتب نیازهای مازلو که مراحل توسعه انسانی را ترسیم می کند، این نیاز را به طور مستقیم پس از اساسی ترین نیازها مانند غذا، پناهگاه و ایمنی قرار می دهد. یکی از بررسی های مؤسسه گالوپ در سال 2017 نشان داد که کارمندان دارای دوستان کاری صمیمی بیشترین مشارکت را دارند و این نشان می دهد که حس تعلق نتایج مثبتی در محیط کار خواهد داشت. این یافته توضیح می دهد که چرا بسیاری از شرکت‌های سیلیکون ولی با میزبانی مهمانی‌های شرکتی منظم، نصب میزهای فوتبال در اتاق‌های کارکنان و غیره، روابط اجتماعی در محل کار را تشویق می‌کنند. اما همین قوانین در مورد رهبران صدق نمی‌کنند. برای اینکه رئیسی تأثیرگذار باشد، نمی‌توانید نگران محبوب بودنتان باشید. در عوض باید بر روی انجام کارهای درست برای تیمتان تمرکز کنید. خوب است که فکر کنید شما و تیمتان برابر هستید، اما واقعیت این است که چنین نیست. اگر شما تنها کسی باشید که میتواند کسی را اخراج کند و یا به او پاداش بدهد، برابری وجود ندارد. اگر این واقعیت را نادیده بگیرید و بر محبوب بودن تمرکز کنید، مستعد ایجاد برخی مشکلات جدی برای خودتان هستید. از یک طرف ممکن است مجبور شوید تصمیمات مهمی بگیرید که بر روابط دوستیتان تأثیر می‌گذارند و به دلایل اشتباه وسوسه می‌شوید که تصمیمات ضعیفی بگیرید. این امر برای جری یانگ، یکی از بنیانگذاران یاهو، اتفاق افتاد. او می‌خواست همه کارمندانش را خوشحال نگه دارد. بنابراین هرگز این سوال مهم را حل نکرد که آیا یاهو شرکتی رسانه‌ای است یا شرکتی فناوری. این فقدان شفافیت به این معنی بود که مدیران اجرایی نمی توانستند با استراتژی‌ای که موفقیت و ارزش یاهو را تا به امروز به طور چشمگیری محدود می کرد همسو شوند. رهبری کردن با تمایل به دوست داشته شدن سبب تن دادن به یک فرهنگ کاری ناکارآمد نیز می شود. شما در معرض اولویت‌بندی محبوبیت در زمان کار قرار خواهید گرفت و این ممکن است مکالمات دشواری همچون ارائه بازخورد سازنده یا میانجیگری اختلافات بین اعضای تیم را به تعویق بیاندازد. بدون حل و فصل به موقع، این تأخیر تنها استرس و تنش بیشتری ایجاد می کند، چون مشکلات تشدید می شوند
و موارد بی اهمیت سبب می شوند که افراد با استعداد سریعتر از چنین محیط کاری مسمومی استفاده دهند. یاد بگیرید که اصرارتان بر محبوب بودن را با چیزی قدرتمندتر مثل تمایل به رهبری صحیح تعویض کنید. به رهبران بزرگ همچون گاندی و مارتین لوترکینگ فکر کنید. بعضی از مردم به شدت از آنها نفرت داشتند، اما آنها به رهبری کردنشان ادامه دادند، چون به وسیله ارزش‌هایشان هدایت می‌شدند. به ارزش‌های رهبریتان فکر کنید و خود نه محبوبیتتان را بر اساس ارزش‌ها بسنجید. وقتی با استفاده از ارزش‌ها رهبری می‌کنید، ممکن است در دوستی با همه موفق نشوید، اما احترامشان را به دست خواهید آورد. میکرو شماره 5. یک محل کار مؤثر، محل کاری دوست داشتنی است. در سال 1513 نیکولو ماکیاولی، دیپلمات ایتالیایی، کتاب شاهزاده را نوشت که رساله‌ای سیاسی بود و به عنوان راهنمای آموزشی پادشاهان جدید به کار می‌رفت. او در این کتاب ادعا کرد که ترس افراد تحت مدیریتتان از شما مؤثرتر از محبوب شدن در میانشان است و این ادعا هنوز هم مورد احترام بسیاری از رهبران کسب و کار است. با اینکه رهبری مبتنی بر ترس ممکن است کارمندان را وادار به سختی کار کند، اما فرهنگ کاری مفیدی ایجاد نخواهد کرد. در واقع ترس خلاقیت را کاهش می‌دهد، مانع نوآوری می‌شود و از ارتباط باز جلوگیری می‌کند. ترس باعث استرس می‌شود و استرس کارکنان را به جستجوی شغل در جاهای دیگر سوق می‌دهد. اما قرنها پیش از ماکیاولی، فیلسوف چینی لاو تزو نظر کارگر دوستانه تری داشت. او معتقد بود که موفق‌ترین رهبران از تیم‌هایشان در توسعه استقلال حمایت می‌کنند. رهبران مردم را مدیریت می‌کنند، نه وظایف را، و بنابراین باید به آنها اهمیت دهند. بسیار خوب، پس رهبری با عشق ممکن است ناراحت کننده و یا ترسناک به نظر برسد، اما آنقدر که فکر می‌کنید پیچیده و یا نامفهوم نیست. لازم نیست که افکار محرمانه تان را آشکار کنید. فقط لازم است که واقعاً به کسانی که در تیمتان هستند اهمیت بدهید. بر اساس نظرسنجی گالوپ از 25 میلیون کارمند، وقتی کارگران احساس اهمیت می‌کنند، نقل و انتقال شغلی کارکنان پایین‌تر و بهره‌وری آنها بالاتر خواهد رفت. اولین قدم برای نمایش اهمیت دادنتان این است که به طور منظم با کارمندانتان احوالپرسی کنید. پاول مارسیانو، مربی اجرایی، متوجه شد که یکی از بزرگترین شکایاتی که کارمندان دارند این است که وقتی مدیران از کنار میزهایشان رد می‌شوند، به آنها صبح بخیر نمی‌گویند. چنین کاری به کارمندان این احساس را می‌داد که ارزش توجه کردن ندارند. تنها چیزی که نیاز داشتند یک سلام سریع بود. به طور مشابه ایجاد تماس چشمی هم می‌تواند ابزاری عالی باشد. تماس چشمی می‌تواند باعث شود که افراد احساس کنند دیده شده اند، که به نوبه خود می‌تواند باعث شود احساس ارتباط بیشتری با تیم داشته باشند. اما این فقط یکی از راه‌های تقویت ارتباط است. راه دیگر این است که به تیمتان نشان دهید که برایتان مهم هستند. نام همسر و فرزندان کارمندانتان را یاد بگیرید و گهگاه سراغشان را بگیرید. رویدادهای مهم مثل تاریخ تولدها را بدانید و در پایان هفته وقت بگذارید تا در مورد برنامه‌های آخر هفته صحبت کنید. در ابتدای هفته بعد سعی کنید بپرسید که فلان مسابقه بیسبال یا مهمانی آخر هفته چطور پیش رفته است. چنین کارهایی نشان می‌دهند که به کارمندانتان توجه کرده اید. در نهایت جلسات یک به یک مسیر شغلی را هر 6 ماه یک بار برنامه ریزی کنید. مشغولیت کارکنان زمانی افزایش می‌یابد
که افراد فرصت پیشرفت شغلی داشته باشند و از آنجا که مردم در حال حاضر این گزینه را دارند که اگر بخواهند استفاده دهند، به احتمال زیاد اگر به رشدشان کمک کنید در تیمتان باقی خواهند ماند. میکرو شماره 6: در مورد زمان وسواس داشته باشید. کروز در حین تحقیق برای کتاب 15 رازی که افراد موفق در مورد مدیریت زمان می‌دانند، با بیش از 280 نفر از افراد برتر از ورزشکاران المپیک گرفته تا کارآفرینان مصاحبه کرد. کروز از چیزی که یاد گرفته بود یکه خورد. به ندرت کسی از این افراد برای سازماندهی زمانشان فهرست کارهای روزانه تهیه می‌کرد. برخلاف آنچه بیشترمان یاد گرفته ایم، وقتی صحبت از انجام کارها می شود، لیست کارهای روزانه کمکی نمی کند. در واقع تحقیقات نشان داده اند که 41% از موارد لیست کارهای روزانه هیچگاه تکمیل نمی شود و دانستن اینکه لیست بلندی از موارد در انتظار تکمیل شدن هستند، سطح استرسمان را افزایش می دهد. بنابراین برای تبدیل شدن به یک رهبر بسیار مؤثر، نوشتن لیست را متوقف کنید و شروع به تمرکز بر این نکته کنید که چگونه از هر دقیقه روزتان استفاده می کنید. راز تبدیل شدن به یک فرد به شدت موفق قالب بندی زمان است. به جای نوشتن یک لیست از کارهای روزانه، در زمان لازم برای انجام هر کار برنامه ریزی کنید. تقویمتان را باز کنید، تاریخ، زمان و مدت را انتخاب کنید، سپس رزروش کنید. هنگام زمان بندی، کارها را بر اساس ارزش‌هایتان اولویت بندی کنید. اگر مربیگری کارکنان برایتان مهم است، ابتدا آن کار را رزرو کنید. اگر سلامتی برایتان اولویت دارد، با تعیین کردن جلسه ورزش روزانه شروع کنید. فراموش نکنید که برای خانواده و اوقات فراغت هم برنامه ریزی کنید. با قالب بندی زمانی به این روش کار بیشتری انجام می دهید و استرس کمتری احساس می کنید. چون همیشه انجام کاری که بیشترین اهمیت را دارد در اولویت خواهد بود. برای مدیریت موفق برنامه‌تان، زمان اوج عملکردتان را در نظر بگیرید. به طور معمول 1 تا 2 ساعت بعد از بیدار شدن، ذهنمان تازه‌تر و متمرکزتر از سایر مواقع است. اما تنها 2 ساعت بعد، خلاقیت و توانایی‌های تصمیم گیریمان کاهش می‌یابد. این بدان معنی است که کار بر روی بالاترین اولویت‌ها در طول آن 2 ساعت بهینه و نگه داشتن کارهای کم اهمیت‌تر و کم زحمت‌تر برای اواخر روز بسیار مهم است. در مورد اتلاف وقت نیز فکر کنید. ما تمایل به برنامه‌ریزی فعالیت‌ها در قالب‌های 30 یا 60 دقیقه‌ای داریم. اما آیا واقعاً برای خوردن یک قهوه فوری به 30 دقیقه زمان نیاز دارید؟ به قالب‌های زمانی 15 دقیقه‌ای برای تناسب بیشتر با روزتان فکر کنید. به خاطر داشته باشید که جلسات کاری معمولاً با اتلاف وقت همراه هستند. مطالعه‌ای در دانشگاه کالیفرنیا نشان داد که کارمندان مایکروسافت حدود 31 ساعت در ماه را در جلسات غیر سازنده سپری می‌کنند. این زمان تقریباً به اندازه 1 هفته کاری کامل است. بر ملاقات کاری واضح پافشاری کنید و در مورد لیست دعوتتان فکر کنید. هر دقیقه‌ای که در یک جلسه غیر مرتبط یا با برنامه‌ریزی ضعیف سپری می شود، زمانی است که می توان از آن به شیوهی بهتر استفاده کرد. میکرو شماره 7: رفتار یکسان با همه افراد ناعادلانه است. در سال 2017 قهرمان سابق لیگ فوتبال آمریکایی NFL گری برکت مهمان نمایش رهبری لیدکس کروز بود. برکت بعد از بازنشستگی رستوران معروفی به نام استکت پیکل را افتتاح کرد. برکت در پاسخ به این پرسش که به مدیر جدید چه توصیه‌ای کرده است گفت:
که با مردم به طور برابر رفتار نخواهد کرد، بلکه رفتار منصفانه‌ای با آنها خواهد داشت. منظور برکت این است که در زمان بررسی عملکرد یک کارمند همیشه باید زمینه وسیع‌تری را در نظر بگیرید. به عنوان مثال، اگر کارمندی به طور معمول به خاطر مشکلات ماشینش یک هفته دیر به سر کار می رود، باید با او به شیوهی متفاوت نسبت به کسی رفتار کرد که هر روز از زمان شروع ساعت کاری به سر کار می رود. قانون یعنی حضور به موقع در محل کار عمومی است، اما پیامدهای شکستن آن قانون باید بر اساس فرد تغییر کند. مدیران قوانین کلی را تنظیم می کنند، زیرا کار آسانتری است. آنها نیازی به تنظیم نحوه برخورد با موقعیت‌های مختلف ندارند. این بدان معنی نیست که آن موقعیت‌ها به بهترین نحو اداره می‌شوند. به همین دلیل انعطاف پذیری بهترین استراتژی است. یعنی شما می‌توانید راه گریزی طولانی و مورد اعتماد کارمندان را نشان دهید و برای کارمند جدیدی که هنوز خودش را اثبات نکرده است، راه سخت‌تری تعیین کنید. اگرچه ممکن است چنین کاری خلاف واقع به نظر برسد، اما برخوردهای ترجیحی با افرادی که موفق شده‌اند نه تنها عادلانه است، بلکه الهام بخش کارمندان دیگر نیز هست تا اعتمادتان را به دست آورند. به طور مشابه زمانتان را هم به طور مساوی به کارمندانتان ندهید. کارآفرین سای ویکفیلد توصیه می کند که وقتتان را بر روی پربازدهترین و پرکارترین کارکنانتان سرمایه گذاری کنید. اینها همان کارکنانی هستند که می خواهید حفظشان کنید، اما بالاترین تعداد گزینه‌های شغلی جایگزین را هم دارند. زمانی که صرف پرورش رشد شغلی این افراد می کنید، به شما کمک خواهد کرد که آنها را بیشتر نگه دارید. اما متاسفانه کارمندان طرف دیگر طیف معمولاً بر زمانتان تسلط دارند. ویکفیلد محاسبه کرد که کارمندان با عملکرد پایین سالانه 80 ساعت کار اضافی برای مدیرانشان تولید می کنند. اغلب مدیران تلاش می کنند تا با گوش دادن به شکایات کارمندان فارغ البالشان و یا تلاش برای هدایتشان به طور مداوم و بدون توجه به زمان به این کارکنان انگیزه بدهند. اما اغلب این افراد از اول تناسب خوبی با این شغل ندارند و در نتیجه پشتیبانی آنها را به همتیمی‌های پرستاره تبدیل نمی کند. بهترین کاری که می توانید بکنید این است که اخراجشان کنید. ممکن است خشن به نظر برسد، اما هر ساعتی که با آنها سپری می کنید از ساعاتی که می توانید بر روی کمک به برتری یک کارمند پرستاره سرمایه گذاری کنید و یا به کسی که پتانسیل خود را نشان داده آموزش دهید، کم کرده اید. میکرو شماره 8: به استقبال شفافیت بروید. اگر یکی از کارمندان ایمیلی برایتان بفرستد و شما را متهم کند که برای جلسه نامنظم هستید و آماده نیستید، واکنشتان چگونه خواهد بود؟ اگر به شما بگوید که عملکرد ضعیفتان غیر قابل پذیرش است و نباید دوباره چنین اتفاقی بیفتد چه؟ این اتفاق برای ری دالیو، مؤسس و مدیر عامل انجمن بریجواتر افتاد. اما دالیو از ایمیل بی‌ملاحظه کارمندش نرنجید، بلکه لذت برد. دالیو شفافیت افراطی را در بریجواتر اجرا کرد، به این معنی که هیچ چیز از جمله پاسخگو بودن رئیس پنهان یا خارج از محدوده گفتگو نیست. این سیاست شرکتش را با 160 میلیارد دلار دارایی به بزرگترین صندوق سرمایه‌گذاری تأمینی جهان تبدیل کرد. در گذشته، زمانی که بحث تجارت مطرح می‌شد، اطلاعات نشانه قدرت بودند. نمایندگان فروش یادداشت‌هایشان را مبادله نمی‌کردند، زیرا برای یک تبلیغ رقابت می‌کردند. همکاران آژانس اطلاعات همکاران آزاد را به اشتراک نمی‌گذاشتند، زیرا خواهان استفاده انحصاری از بهترین استعدادها بودند. اما در سرزمین پرتلاطم و پیچیده امروزی،
نقاط قوت تیم چیزی است که موفقیتش را تعیین می‌کند، نه احتکار دانش. در واقع شفافیت افراطی عملکرد تیم را بهینه می‌کند. این کار به کارکنان امکان دسترسی به اطلاعات مورد نیاز برای تصمیم‌گیری سریع را می‌دهد. داده‌های زمان حقیقی به نمایندگان فروش اجازه می‌دهد تا به سوالات مشتری پاسخ دهند. شفافیت مالی هزینه‌های کارمندان را هدایت می‌کند. به اشتراک گذاری شکست‌ها و همچنین موفقیت‌ها مهم هستند، زیرا نشان می‌دهد که شما باور دارید که تیمتان می‌تواند اخبار بد را مدیریت کند و استفاده از این اطلاعات جدید را به عنوان یک تجربه یادگیری انتخاب خواهد کرد. این امر همچنین با ایجاد تابوی شکست کمتر و تقویت نوآوری در این فرایند خطرپذیری را افزایش می‌دهد. مدیریت کتاب باز که در آن کارمندان دسترسی کامل به سوابق مالی سازمان را دارند، سرمایه گذاری و تعامل کارکنان را عمیق‌تر می‌کند. این عمل شامل آموزش تفسیر سوابق مالی به هر کارمند از سرایدار تا مدیر عامل است. کارمندان کم کم متوجه می‌شوند که چگونه پول به هزینه‌های مختلف مانند اجاره، حقوق و بازاریابی اختصاص می‌یابد. هنگامی که کارکنان متوجه می‌شوند که این ارقام نسبت به سود چه چیزی را نشان می‌دهد، شروع به انعکاس چگونگی بهترین استفاده از منابع می‌کنند که منجر به تصمیم‌گیری متفکرانه‌تر و مؤثرتر می‌شوند. ممکن است برخی از رهبران نسبت به اعلام حقوق در شیوه مدیریت کتاب باز نگران باشند، اما اگر حقوق به طور منصفانه محاسبه شده باشد، شفافیت کلی هیچ مشکلی ایجاد نمی‌کند. در واقع چنین کاری باعث ایجاد اعتماد هم می‌شود. اگر یکی از کارمندان دلیل اینکه چرا در رده دستمزد پایین‌تری نسبت به یکی از همکارانش است را به چالش بکشد، می‌توانید از این فرصت برای توضیح اینکه چگونه این حقوق تعیین شده استفاده کنید. و حالا که مکالمه شروع شده، کارمندتان این شانس را دارد که وضعیتش و دلیل اینکه چرا کمک‌هایش افزایش حقوق را تضمین می‌کنند را بیان کند. میکرو شماره 9: آسیب پذیر بودن ارتباطات را تقویت می‌کند. محبوب ترین بخش پادکست کروز مربوط به اوقاتی است که مهمانانش تجربیاتی را با دیگران به اشتراک می‌گذارند که با شکست مواجه شده‌اند. شنوندگان عاشق این هستند که افراد برجسته در مورد چیزی غیر از اینکه چقدر موفق هستند صحبت کنند. دانستن اینکه حتی رهبران بزرگ نیز اشتباه می‌کنند به مخاطب کمک می‌کند تا با آنها ارتباط برقرار کند. آسیب پذیری به طور طبیعی برای بسیاری از افراد رخ نمی‌دهد. تکامل باعث شده که از ضعیف بودن بترسیم. ما نمی‌خواهیم غزالی باشیم که شیر برای شامش انتخاب می‌کند. در واقع نمایش آسیب پذیری در کار به طور تاریخی می‌تواند به یک شغل پایان دهد. بنابراین مردم بیماری خود را پنهان می‌کنند یا اطلاعات شخصی همچون طلاق گرفتنشان را به رئیسشان خبر نمی‌دهند. اما زمان تغییر کرده است. روابط، قدرت و اقتدار را در محیط کار معاصر جایگزین کردند و این امر آسیب پذیری را به یک کیفیت ضروری برای رهبری تبدیل کرده است. اما آسیب پذیری چگونه به رشد محیط کار کمک می‌کند؟ اول و مهمتر از همه، آسیب پذیری اعتماد را افزایش می‌دهد. پاول زک، متخصص مغز و اعصاب، دریافت که مردم در محیطی مبتنی بر اعتماد بهتر همکاری می‌کنند و مولدتر هستند. به همین ترتیب ارتباط بین دوستان عمیق‌تر می‌شود و آسیب پذیر بودن باعث ایجاد اعتماد میان همکاران می‌شود. آسیب پذیری سطح تعامل عاطفی کارمندان در شرکت و اهداف شرکت را تحریک می‌کند. تعامل نشان دهنده این است که فرد چقدر علاقه نشان می‌دهد و علاقه داشتن چیزی است که کارکنان را به شرکت وفادار می‌کند. در واقع
اکنون که اینترنت جستجوی شغلی را آسان و قابل دسترسی کرده است، کارمندان خوب همیشه فرصت‌های شغلی متعددی دارند. بنابراین تعامل یکی از ابزارهای رهبری برای دور کردنشان از نگاه کردن به جاهای دیگر است. نوآوری نیز به آسیب پذیری مرتبط است. تحقیقات انجام شده توسط شرکت مشاوره مدیریت مکنزی و کمپانی نشان داد که شرکت‌های موجود در لیست فورچون 500 اکنون به طور متوسط 18 سال کار می‌کنند. این میزان از 90 سال در سال 1953 کاهش شدیدی پیدا کرده است. تنها راهی که یک شرکت می‌تواند در چشمانداز کسب و کار پیچیده امروز دوام بیاورد، نوآوری مداوم است و این یعنی عادت کردن به شکست که برای نوآوری امری اساسی است. شکست در محل کار باید به عنوان فرصتی برای یادگیری و راهی برای آگاهی یافتن از استراتژی‌های جدید استفاده شود. رهبران بزرگ با به اشتراک گذاشتن شکست‌هایشان و تحسین خطرپذیری هوشمند از نوآوری حمایت می‌کنند، حتی اگر به موفقیت منجر نشود. در نهایت، آسیب پذیری سلامت خوب را ارتقا می‌دهد. زندگی اصیل ممکن است جرأت بخواهد، اما از انرژی کمتری نسبت به تلاش برای کمال استفاده می‌کند. به جای تمرکز بر کامل بودن، به این فکر کنید که کجا می‌توانید پیشرفت کنید. با انجام این کار، اعتماد به نفس و شجاعت را به کارکنانتان نشان خواهید داد. میکرو شماره 10. سخن پایانی. پیام کلیدی کتاب این است که مانند بسیاری از مدیران، سبک رهبری شما نیز ممکن است بر اساس اصولی باشد که به انقلاب صنعتی باز می‌گردند. اصولی همچون استفاده از ترس و قوانین برای کنترل مردم یا دور کردن خودتان از تیمتان در تلاش برای اینکه مقتدر به نظر برسید از جمله این موارد هستند. یا ممکن است از روش‌های طرف دیگر طیف مانند حمایت بیش از حد و در دسترس بودن همیشگی استفاده کنید. در هر صورت خودتان را از تبدیل شدن به رهبری بزرگ محروم خواهید کرد. اگر می‌خواهید عملکرد و بهره‌وری را هم در تیمتان و هم در خودتان بهینه کنید، باید از ویژگی‌های رهبری غیر متعارف مانند عشق، شفافیت و آسیب پذیری استقبال کنید. یک پیشنهاد کاربردی: سیاست عدم استفاده از گوشی هوشمند را معرفی کنید. طبق نظر محققان علوم شناختی در ایالت فلوریدا، زمانی که اعلان یا تماسی روی گوشیتان دریافت می کنید، حتی اگر پاسخ ندهید، احتمال اشتباه کردنتان در محل کار 3 برابر بیشتر خواهد شد. اگر بتوانید گوشیتان را ببینید، حتی اگر خاموش باشد، باز هم عملکردتان دچار مشکل خواهد شد. از برای بهبود بهره‌وری در تیمتان، در هر اتاق ملاقات یک علامت بدون گوشی هوشمند بگذارید و از همه بخواهید که قانون را رعایت کنند. مدل استفاده درست از گوشی تلفن را در محل کار با گذاشتنش در کشوی میزتان و چک کردن آن فقط 3 بار در روز تمرین کنید.